یکی از اون مشکلات شایعی که اکثرا برای ماشینمون رخ میده مشکل کم کردن روغن موتوره. خب شما گیج روغن رو در میارید و میبینید که بله، علارغم اینکه شما به تازگی روغن موتور رو تعویض کردید و زمان زیادی هم از این تعویض نگذشته، میبینید که سطح روغن موتور از اون میزان مجاز کمتره. سوالی که پیش میاد اینه که کم کردن روغن موتور تا چه اندازه‌ای برای خودمون طبیعیه و چه دلایلی باعث کم کردن روغن موتور میشه. من تو این ویدیو قراره جواب این سوالات رو بدم، پس با من همراه باشید. سلام به همه، خوش اومدید به کانال خودتون. همونطور که میدونید روغن موتور وظیفه روانکاری قطعات داخلی موتور رو بر عهده داره و باعث میشه که اصطکاک بین در واقع این قطعات کاهش پیدا کنه و وظایف مهم دیگه. اما اگه بنا به دلایلی که حالا اشاره خواهم کرد سطح روغن موتور از اون میزان مجاز کمتر بشه، باعث آسیب و خرابی و کاهش عمر موتور خودرومون میشه. در مورد میزان مجاز کاهش سطح روغن موتور، ببینید خودروسازا میان این میزان رو توی دفترچه راهنمای هر خودروی در واقع ارائه میکنن، ولی اگه بخوام به طور میانگین و کلی این میزان مجاز کاهش روغن رو بگم، در واقع بین 200 تا 300 سی سی در هر 1000 کیلومتر در واقع طبیعیه و این هم بستگی داره به نوع طراحی موتور، نحوه رانندگی شما و مسائلی از این دست. بنابراین شما نباید هر کاهش سطح روغن موتوری رو توی خودروتون نشانه‌ای بر وجود مشکل فنی توی خودروتون بدونید. اما اگه شما فکر میکنید که خودروتون نسبت به گذشته روغن موتور بیشتری رو کم میکنه و علائمی مثل روشن شدن چراغ تک و چراغ روغن یا تغییر صدای موتور خودرو و کاهش شتاب و عملکرد ماشین و یا حتی خروج دود متمایل به آبی و بوی سوختگی روغن رو در واقع احساس میکنید، شما باید نسبت به حالا پیدا کردن ایراد و رفع مشکل اقدام کنید، چون ممکنه خودروتون بیشتر آسیب ببینه. حالا چه دلایلی باعث کاهش زیادتر از حد مجاز روغن موتور میشه؟ من 5 تا دلیل رو میخوام بهش اشاره کنم که از بین این 5 تا 4 تاش مربوط میشه به حالا قسمت‌های ساده ای از سیستم خودرومون که میشه این رو به نحوی حالا رفع ایراد کرد و یه بخش دیگه هم که هست اون بخشش از دست ما خارجه و حتما باید توسط مکانیک در واقع مشکل رفع بشه، چون ما دیگه نمیتونیم موتور رو باز کنیم و اون قسمت ها رو تعمیر کنیم. پس من این 5 تا رو میگم که ببینیم این در واقع دلایل کاهش روغن موتور چیه. اولین دلیل ساده استفاده از روغن موتور بیکیفیته. همیشه سعی کنید از روغن موتور استفاده کنید که با استانداردهای سازنده خود رو مطابقت داشته باشه و سرخود نیایم روغن موتوری که خودروساز به ما پیشنهاد داده در دفترچه راهنما اون رو تغییر بدیم بهش روغن موتور دیگه. و بعضی مواقع هم پیش میاد که ما میایم از روغن موتورهایی که تقلبی هم و توی بازار زیادن اومدیم استفاده کردیم و میبینیم که سطح روغن موتور نسبت به گذشته زیادتر کم میکنه، که این میتونه یکی از اون دلایل ساده کاهش سطح روغن موتور محسوب بشه. دومین دلیل نشتی روغن موتوره. ببینید خودروها به دلیل کارکرد در مرور زمان و در شرایط مختلف کاری، اینا قسمت های آب بندی که حالا توی موتور وجود داره و مهرموم شده، اینا در مرور زمان دچار فرسودگی و خرابی میشن و امکان داره که اینا دچار نشتی بشن، که در برخی حالا مواقع ممکنه این نشتی خیلی کم باشه و به چشم هم نیاد، در برخی شرایط هم ممکنه این نشتی به قدری زیاد باشه که حتی ممکنه کف زمین هم قطراتی از روغن رو مشاهده کنید، که این هم بستگی داره به اون ویسکوزیته روغن موتور. وقتی روغن موتور گلزت یا اون مقدار ویسکوزیتش کم باشه یا روغن موتور خیلی شلتر باشه، این نشتی ها زیادتر میشه، چون روغنی که به اصطلاح شلتره زودتر از اون منافذ فرسوده عبور میکنه و دچار نشتی میشه. پس اینم میتونه یکی از اون دلایل کاهش غیر مجاز سطح روغن موتور باشه. دلیل سوم
کم کردن روغن موتور، بالا رفتن بیش از حد دمای موتوره. ببینید در صورتی که دمای موتور خودتون بیش از اون اندازه مجاز بالاتر بره، باعث میشه که روغن موتور دچار تبخیر بشه، چون روغن موتورها برای بازه دمایی مشخصی طراحی و ساخته شدن و حالا اگه دما نسبت به حالا گذشته زیادتر بشه و اون از اون حد مجاز زیادتر بالا بره، باعث میشه که روغن دچار تبخیر بشه، که دلیل این مشکل هم میتونه مشکلات توی سیستم خنک‌کاری خودتون رخ داده باشه، که باعث بشه دمای موتور زیادتر از اون حد مجاز بالاتر بره. پس شما باید تو این صورت این مشکل رو اول حل کنید. دلیل چهارم کم کردن روغن موتور، رانندگی با دور موتور بالا و وارد آوردن فشار بیشتره. ببینید این مورد هم به خود ما بستگی داره. ما هر چقدر بیایم با دور موتور بالاتر رانندگی کنیم و فشار بیشتری رو به خودرومون در واقع بیاریم، باعث میشه علارغم حالا اون کاهش سطح روغن موتور، استهلاک توی قطعات هم زیادتر بشه و عمر خودرومون هم کمتر بشه، که این هم میتونه دمای موتور رو بالاتر ببره و دوباره اون تبخیر به وجود بیاد. پس فشار آوردن بیشتر به معنای گرمای بیشتره و گرمای بیشتر هم به معنای اتلاف بیشتره. این هم دست خودمونه، ما میتونیم با حالا راهکارهایی این رو کاهش بدیم. دلیل پنجم مربوط میشه به نشتی های داخلی. خب ببینید بعضی مواقع پیش میاد که به دلیل حالا فرسودگی و خرابی رینچ های پیستون، این روغن به داخل محفظه احتراق نفوذ پیدا کنه و باعث سوختن همراه با بنزین بشه، که این هم ممکنه علائمی مثل حالا خروج دود متمایل به آبی و بوی سوختگی روغن رو شما استشمام کنید، یا ممکنه حتی سر شمع ها روغنه بشه، حتما توسط مکانیک موتور باز بشه و قسمت های آسیب دیده تعویض و تعمیر بشه. ممنون از توجهتون، فعلا تا بعد.